بعضی از خاطرات انقدر تلخ و ترسناکن که وقتی میشنوی مو به تنت سیخ میشه و ممکنه باور نکنی. این قصه یکی از اوناست. قصه دختری که قربانی اشتباه شد. مردم گفتن اون جادوگره. گفتن با موجودات مرموز در ارتباطه. اما واقعا حقیقت چی بود؟ گلنار دختری بود ساده و زیبا. توی یکی از روستاهای سرسبز ایران کنار کوه‌ها و دشت‌ها زندگی ساده‌ای داشت. اما دلش همیشه بزرگتر از روستا بود. برخلاف خیلی از دخترای همسنش، گلنار از بچگی شجاع بود. همراه پدرش به صحرا میرفت. از چیزی نمی ترسید. آرزو داشت یه روزی زندگی متفاوتی داشته باشه. فراتر از دیوارهای گلی خونه و کوچه های خاکی روستا. یک روز عصر وقتی خورشید داشت کم کم پشت کوه‌ها پنهون میشد، گلنار با پدرش به جنگل رفته بود برای جمع کردن هیزم. بوی خاک خیس خورده از بارون همه جا پیچیده بود. پرنده ها داشتن آخرین آوازهای روزشون رو میخوندن و نسیمی خنک از لابلای شاخه ها میوزید. اما کسی نمیدونست این روز آخرین روز آرامش گلناره. وقتی داشتن برمیگشتن، گلنار تشنه شد. از پدر کمی فاصله گرفت تا به لب یه چشمه کوچیک برسه. زلالی آب مثل آینه می درخشید. خم شد و مشتاشو پر از آب کرد. نفس عمیقی کشید و حس کرد زندگی قشنگتر از همیشه است. ولی درست همون لحظه کمی اون طرفتر پسری به نام آرش با کمانی در دست دنبال شکار می گشت. آرش نامی که همه دخترای روستا آرزو داشتن همسرش بشن. قدی بلند، صورتی زیبا و شجاعت یک شکارچی حرفه‌ای. نگاهش مثل عقاب تیز بود. اون روز تنها به جنگل زده بود تا شکاری برای خانوادش بیاره. اما سرنوشت بازی خطرناکی براش چیده بود. صدایی از لابلای درخت‌ها شنید. حرکتی سریع پشت شاخه ها دید. وقتی نگاهش به لب چشمه و علف‌های بلند کنار چشمه افتاد، پایین رو نگاه کرد. هوا گرگومیش بود. پاهایی که تکون می‌خورد رو نگاه کرد. انگار سم بز کوهی بود. بنابراین بیدرنگ کمان رو کشید و تیر رو رها کرد. اما ناگهان فریاد کوتاه و دردناکی سکوت جنگل رو شکست. گلنار فریاد می‌کشید. وقتی دوید جلو، نه بز کوهی بود و نه گوزن. گلنار بود. دختری که کنار چشم خم شده بود، حالا با صورتی خونالود و چشمانی وحشت زده روی زمین افتاده بود. تیر به صورتش برخورد کرده بود. خون روی لباس سفیدش مثل گلهای وحشی جنگل پخش شده بود. از درد ناله می کرد. آرش نفسش بند اومده بود. دستاش می لرزید. باورش نمی شد جلوی چشماش نه فقط یک دختر بلکه آینده یک زندگی از هم پاشیده بود. دستش رو روی سرش گذاشت و جلوی گلنار زانو زد. پدر گلنار با وحشت رسید. فریاد زد، گریه کرد، نمیدونست چی کار باید بکنه. وقتی آرش رو دید شروع کرد به کتک زدن آرش، اما فایده نداشت. باید سریع برای گلنار کاری میکرد. تیر به صورت زیبای گلنار خورده بود و مقداری از گونه گلنار رو کنده بود. چشمش هم آسیب دیده بود. پدر با دستهای لرزون دخترش رو در آغوش گرفت و به خانه برد. در روستا بیمارستان نبود و فاصله روستا با شهر هم خیلی زیاد بود. بنابراین از دکتر تجربی روستا کمک گرفتن. دکتر گفت متاسفانه یکی از چشمها بیناییش رو تا حد زیادی
از دست داده و گونه گلنار رو هم ناقص کرده و کاری نمیشه کرد. مردم وقتی خبر رو شنیدن دور تا دور خونه گلنار جمع شدن. آرش از ترس نمیدونست چه کاری باید بکنه. پدر و خانواده گلنار آرش رو به باد کتک بستن. آرش هر چقدر کتک میخورد دم نمیزد و گریه میکرد، چون میدونست چه بلایی سر اون دختر آورده. مدتی گذشت. زخم گلنار خوب شد، اما جای تیر مثل داغی قرمز و سیاه باقی موند. هر بار کسی میدید میگفت این علامت شیطانه. گلنار جادوگر شده. گلنار قربانی تیر اشتباه آرش حالا متهم به چیزی شده بود که هرگز نبود و اینجوری بود که یک دختر معصوم توی چشم مردم تبدیل شد به جادوگر. همه از گلنار می ترسیدن. کسی جرأت نمی کرد به گلنار نگاه کنه. پدر فکر کرد و با خودش گفت با این شرایط کسی با این دختر ازدواج نمی کنه. بنابراین تصمیمش رو گرفت. به سراغ آرش رفت و گفت باید با دختر من ازدواج کنی. آرش شوکه شده بود. راضی بود هر کاری بکنه اما ازدواج نه. وقتی خانواده آرش متوجه موضوع شدن درگیری ها شروع شد. مرتب دعوا و درگیری بین دو خانواده شکل می گرفت. آرش خوب فکر کرد. دید چاره ای نداره جز این که تن به این ازدواج بده. بدون اطلاع خانواده گلنار رو عقد کرد و به خانه برد. لباس سفید تنش کرد اما صورتش حتی با آرایش هم هنوز ترسناک بود. وقتی به روستا رسید، مردم روستا با دیدن گلنار شروع کردن به مسخره کردن. میگفتن آرش زن جادوگر گرفته. مادر آرش با دیدن گلنار شروع کرد به داد و فریاد، اما فایده نداشت. حالا گلنار زن آرش بود. آرش دلش برای گلنار میسوخت اما هیچ حسی بهش نداشت. بنابراین یه خونه گرفت و گلنار رو با خودش به خونه برد. وقتی گلنار برای کاری از خونه بیرون میرفت، بچه‌ها بهش سنگ میزدن و میگفتن جادوگره. بزرگترها با دیدن گلنار بسم الله میگفتن و راه رو کج میکردن. همه همسایه ها از اومدن گلنار ناراضی بودن. مادر آرش زنی بسیار شرور و بدجنس بود، اما هر کاری کرد آرش گلنار رو پس نداد. بنابراین تمام تلاشش رو کرد تا آرش از گلنار متنفر بشه. در اون زمانها مردم معتقد بودن که شبها توی جنگل و لب چشمه موجوداتی عجیب ظاهر میشن که شبیه انسان هستن ولی پای اونها شبیه سم بز کوهیه. عده‌ای میگفتن که گاهی این موجودات رو دیدن. معتقد بودن که این موجودات از خانواده اجنه هستن. مادر آرش به آرش گفت این دختر از اجنه است. مگه نگفتی قبل از شلیک پای بز دیدی؟ آرش گفت مادر هوا تاریک بود. شاید من اشتباه دیدم. مادرش گفت نه، اشتباه ندیدی. این دختر جادوگره و از خانواده اجنه. تو رو جادو کرده که زیباترین پسر روستا رو مال خودش بکنه. آرش توجهی به حرفهای مادرش نکرد و رفت. روزها گذشت. هر روز یک دردسر جدید برای گلنار درست می شد. یک روز بیرون می رفت و بچه ها با دیدنش می ترسیدن. همسایه ها سراغ مادر آرش می رفتن و شکایت می کردن. مادر آرش هم گلنار رو کتک می زد یا زندانی می کرد. آرش هر روز از خونه بیرون می زد و شب بر می گشت. شام رو خونه مادرش می خورد و وقتی گلنار خواب بود به خونه خودش می رفت. گلنار صبح تا شب در تنهایی گریه می کرد. افسرده شده بود. هیچ هم صحبتی نداشت. دلش میخواست از خونه بیرون بره اما وقتی مردم میدیدنش آزارش میدادن و بعد هم کتک میخورد. بنابراین نصف شبها وقتی همه خواب بودن بیدار میشد و به چشمه میرفت. چشمه‌ای که مردم معتقد بودن اجنه شبها به اونجا میرن و کسی جرأت نداشت شب
پاشو اونجا بذاره. گلنار اما دختر نترسی بود. یک شب وقتی داشت تنها به لب چشمه میرفت، یکی از اهالی روستا گلنار رو دید و زیر نظر گرفت. فردای اون روز پیش مادر آرش رفت و گفت گلنار رو نصف شب دیده که به سمت چشمه میرفته و توی راه مدام با کسی حرف میزده. همین باعث شد مردم بیشتر احساس کنن که گلنار انسان نیست یا با اجنه در ارتباطه و هر روز بیشتر تحت فشار قرارش میدادن. مادر آرش گلنار رو حسابی کتک میزد و با زنجیر توی طویله میبست و زندانش میکرد. گلنار لاغر و ضعیف شده بود و همین موضوع باعث شد ترسناکتر از قبل به نظر بیاد. یک روز خواهر آرش از سوراخی که به طویله دید داشت گلنار رو زیر نظر داشت. متوجه شد گلنار مدام با کسی حرف میزنه. حتی ادعا میکرد سایه های ترسناکی رو داخل طویله دیده که پای اونها شبیه پای بز بوده. همین اظهارات باعث شد فشار روی گلنار بیشتر و بیشتر بشه. گلنار بیکس و تنها هر روز کتک میخورد و زندانی بود تا اینکه یک روز آرش دلش به حالش سوخت و گلنار رو آزاد کرد و با خودش به خانه برد. آرش به گلنار گفته بود حق نداره از خونه بیرون بره. گلنار هم قبول کرد. مدتی گذشت و گلنار حامله شد. حالا آرش سعی میکرد بیشتر حواسش به گلنار باشه، اما مادر آرش وقتی فهمید شروع کرد به شرارت جدید. به آرش گفت پسرم این بچه تو نیست. این بچه اجنه است. اون با اجنه ارتباط داره. با اجنه رابطه برقرار میکنه. اینقدر گفت که آرش به گلنار شک کرد. بنابراین مدتی پنهانی گلنار رو زیر نظر گرفت و متوجه رفتارهای عجیبش شد. گلنار روزها در خانه با کسی حرف میزد و حرکات عجیب و مشکوکی انجام میداد. آرش کم کم داشت حرفای مادرش رو باور میکرد. شاید گلنار با اجنه در ارتباطه. بنابراین گلنار رو محدودتر کرد. فشارها روی گلنار بیشتر و بیشتر شد. دختر کم کم از فشار زیاد و بیکسی روانی شد. مدام با خودش حرف میزد، میخندید، میرقصید. حتی وقتی کتک میخورد یا ناسزا میشنید باز هم میخندید. آرش هم تحت فشار بود. همه به آرش میگفتن که باید این زن رو از روستا بیرون کنی. از وقتی گلنار وارد این روستا شده بچه ها هر شب کابوس میبینن. یک روز یکی از همسایه ها به مادر آرش گفت گوشواره دخترش گم شده. میگفت کار این جادوگره. از اون به بعد هر کسی هر چیزی گم میکرد میگفتن کار گلناره. گلنار به اجنه میگه وسایل دیگران رو براش ببرن. اما گلنار توی دنیای خودش بود. دیگه به حرف هیچ کسی اهمیت نمیداد. فقط میخندید. اما به خاطر چهره ترسناکش وقتی میخندید بیشتر شبیه جادوگر میشد. گلنار دیگه روانی شده بود. یه شب که آرش مشغول کار توی طویله بود یواشکی از خونه بیرون رفت. بچه ها با دیدنش شروع کردن به جیغ و داد و گلنار فقط میخندید. آرش وقتی سر و صدا رو شنید و گلنار رو دید خون جلوی چشماش رو گرفت. دیگه بریده بود. چند لحظه مکث کرد و تصمیمش رو گرفت. اسلحه رو برداشت و رفت توی کوچه. اسلحه رو گذاشت روی سر گلنار. گلنار یک لحظه شوکه شد اما دوباره خندید و همون لحظه آرش شلیک کرد. گلنار با همون لبخند نقش بر زمین شد. لبخند روی صورتش موند و دیگه هیچ صدایی شنیده نمیشد. آرش نگاهش به صورت گلنار افتاد. انگار پشیمون شده بود. دستاش شروع کرد به لرزیدن. اسلحه از دستش افتاد روی زمین.
نصف صورت گلنار که ناقص شده بود روی زمین بود و نصف دیگش روبروی آرش. وقتی نگاه کرد فقط یک چهره معصوم رو دید. چهره معصوم با بدنی لاغر و بچه‌ای توی شکم که با مادر جان داد. آرش همون شب، همون لحظه به کوه و جنگل زد و هیچ وقت برنگشت. کسی نفهمید چه اتفاقی برای آرش افتاده. هیچ نشانی از آرش پیدا نشد و باز هم مردم ادامه دادند که این دختر از اجنه بود و بچه شکمش هم از اجنه. وقتی آرش هر دو رو کشت، اجنه آرش رو با خودشون بردن. مادر آرش سالها منتظر آرش موند. کم کم روانی شد. از دوری تنها پسری که همه دخترای روستا آرزو داشتن زنش بشن. مدام با خودش حرف میزد. غذا نمیخورد. لاغر و بد ترکیب شده بود. چهرش کریه و زشت شده بود. جوری که همه از دیدنش میترسیدن. حالا نوبت خودش بود. مردم میگفتن اجنه وارد بدن مادر آرش شدن. اجنه مادر آرش رو تسخیر کردن. سالها گذشت و مادر در تنهایی و بی کسی دق کرد و مرد. مدتها از این ماجرا میگذره و مردم هنوز هم حرفای زیادی در مورد زندگی گلنار میزنن. نظر شما چیه؟ به نظرتون گلنار با موجودات ماورایی در ارتباط بوده یا رفتار عجیبش به خاطر تنهایی و افسردگیش بود؟ اگر ویدیو رو دوست داشتی لایکش کن و کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی که سرشار از رمز و راز و هیجان هستن رو از دست ندی.